أعوذ بالله من الشر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أنتقني بالهدى وألهمني التقوى. اللهم صل على محمد وآل محمد. نجف أشرف باك وقدس سرزمينكنا جوار المولى بالحسن والحسين علي أمير المؤمنين عليه أفضل الصلاة والمصلين على ستان پاک و مقدس جواریان ابنا ينتا مؤمنين مؤمنات قامی محضریان سلام عرض بر السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امید یاد مؤمنین مؤمنات ینتنگر یادنا صحتنا عافیتنا سلامتنا یم بدکتوک انشاءالله. الحمدلله و المنه. خدای درگاهی ان حمد و ثنا بس سرچشمین نن یران دوباره منت جخصه توفیق مرحمت بسه نن یران توفیق مرحمت بسه نن یری حس کن انفاس کن لا خدای منانیست توفیق مرحمت بسه فرصت مرحمت بسه دوباره کریدی مهمانی دسترخان پیکا ماه مبارک رمضانیانو دو پیوت پی نصیب و فرصت مرحمت باس. الحمدلله رب العالمین. و دیونگان رزق قدرش برگوش ازین و دیونگان رزق خدای درگاهیان نعمت شس شکر برگوش ازین که تم نتم گن ایری بریانو گن اینجونیمون گن ایران نگم بسپرتانگن گن ایران نم بطوگن گن ایری بریانو زندگی بات پین دیتیگی دیلزاون تو پیوت پی نصیب مچا کن سیو غیود. الحمدلله رب العالمین. دوباره رمضان ملاقات شاید بی ماه مبارک رمضان ملاقات سون سے بندگی نا اطاعت باید بی توفیق خدای منانیست نن ایران نصیب شد بس و دی ماه مبارک رمضانی بهترین این میود بی صاف این میود بی چشمه انونگن ایری گناه و معصیتون گاما و دی گندگی کن دق چوپیوت بی توفیق خدا از نصیب شد بس. عزیزان کن ماه مبارک رمضان لبنا انگن ایری روتین یومیه جاگی باید بی عمل و کرداری رفتار ین تغییر من مامیومت انگن ایری زنی تیمپو بدل شد انگن ایری نیتی تیمپو بدل شد دیو خاص خدای نعمت چگین خرج و خوراک پکم بریک شد خدا و اطاعت و بندگی انگن ایران ایتو یومی فرز غریب و غربا و مساکین و نحالت انگن ایران احساس شاید بفرز بهترین طریقه که روزه دبچسبوین و دی بندگی مهنه انگن ایران عمل من ماموید و دنیا انگن لیالی شب ماه رمضان تنونی انگ دعای ابو حمزه سومالی قرائت مزدریود. دعای ابو حمزه سومالی انگن ایری وظیفه انگن ایران مومن مومنات گاما که مسلمانی نن شیعی امیر المؤمنین نن کوی روشنا منشنا دوگزول انزوی که انگن ایران دول باید پاو و کوی طریقه پا نتی طریق چوسه کوی لامیکا گمبتن باید پاو کوی زندگی بازوی که زندگی باید پاو و کوی سنبتن زوی که سنبتن باید پاو نن یری وظیفه ماه مبارک رمضان و اعمال مغموی دنیا دعای ابو حمزه سومالی نن یری وجود نازنین امام زین العابدین امام حسین میگه ات سید الساجدین ازمال باید که دعا و قرائت بزریود تام تگ معانی عظیم مالک دو دعا و تام تگ فصاحتنا بلاغتی انگانس دو دعا و گرین چنون ماه مبارک رمضان اطاعت و عبادت و بندگی زین صرف قرآن تلاوت و چسب کافی من تام تگ ماه مبارک رمضان یانو نن ایران ثواب شد بید صرف قرآن تلاوت بنا صرف نن ایرز دعا کن قرائت بنا لیکن اگر قرآن پو نن ایرز تدبر بس قرائت بنا قرآن آیا آیا هنوک سنبتن سے قرائت بنا تام تا ثواب توب توب دعا کن نن ایرز زمزمه بید سزنگم با دعا کن نن ایرز زرد لیکن دعا کن زرسنا نن ایرز سنبتن سے زرنا نن ایرز تفکر و تدبر بس زرنا
كني إمام زين العابدين كل خدا نيامبو رمضان مهنه دیتنون یا مناجات بس اینتوب مولاي فيقبس چیزره اینتوب مولاي فيقبس چی بیان بس اینتوب نی مولاي فيقبس چی بس کلی خدا نپروردگار نيامبو راز و نیاز بس اینتوب زره تدبر نه تفکر برگوش هسی نگرین تنون دی دعا بو حقیر گناهگار سم گرچه عالم من گرچه جهلی آنو گرچه یود گرچه ده مقام چی کمید که مولای دی الفاظ نینتی مادر شرح تا یود فی مقام چی کمید لیکن صرف سم نریش حق و علم حسابی که ترجمه مختصر ینتن جوان الله چیمیون الله فنستیمون لبوک سمسه ترجمه نگم بو انشاءالله خدای من نزدنی را توفیق مرحمت بنا رمضان سهر یانو ابی همه سوالی مامویت نسان جغی خد سوم جغی خد غا جغی سفر قراءت بسه ننه یرز امام زین العابدین فیقبس چی بسه پروردگار نگم بو راد و نیاد و مناجات بندوگار تچه گرینچانون سر بسانسن الله ابو حمزه سومالی امام زین العابدین علیه افضل الصلاة المسلین صحابی و نشتیانین ابی حمزه سومالی من تحسی کتیر دعا و مشهور سون سیود چیا امام علیه افضل الصلاة والسلام کنا امام از دی دعا و مولن دگزره امام از دی دعا و قراءت بن دگزره امام کنا روایت بکنی راوی و جناب ابو حمزه سومالی فیقوین ابو حمزه سومالی آل ابی صفیه زربی خاندان شیعی شتیانین که کوفیانو که زندگی بات بینن و مشهورترین اشخاص خاندان این منن ثابت ابن دینار ابو حمزه سومالی من تخبوین ابو حمزه دیرینجن مؤمن متدین امام صحابی لقب شهرت بوین ابو حمزه سومالی امام سجاد زین العابدین حضور یانوک شرفیاب سم یدبی امام صحابین میدبی دی توفیق چن این میدبی بندوین امام زین العابدین صحابین من امام باقر صحابین من امام صادق علیه افضل الصلاة والسلام صحابین من و روایات کچی یانوک ید حتی امام موسی بن جعفری زمان یانوک جناب ابو حمزه سومالی فیقو ید امام نگم بودکسه کسب و فیض باید بی توفیق حاصل سومی و ابو حمزه سومالی علمی شتیارین چند ید فید بی شخص کنی شتیان علمین ابو حمزه سومالی فیقبا امام صادق فیقبوز مولد انه سلمان زمانه ابو حمزه سومالی جیسا کہ پیغمبر زمانے انو جناب سلمان محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مقام یدبین رفعت یدبین بلندی یدبین رن و قیمت یدبین جناب ابو حمزه سومالی امام صادق زمانے انو عظمتنا قدرتنا ائمه محضر انو رن قیمت یدبین اشخاص نشتیانو ید امام رضا علیه افضل الصلاة والسلام فیقبوز نامی سن ابو حمزه سومالی نام لنا ابو حمزه سومالی فیقبو لغمان حکیم تقص والا مقام شخصیت نتشبیه تنسه مولد لو ابو حمزه سومالی لغمان حکیم نتقص حکمت اشبعین و راوی مشهور اهل البيت عليه افضل الصلاة المسلين کنا روایت بکنو نشتیانا جناب ابو حمزه سومالی و اهل بیت شتیان سقایت بین اهل بیت لبروسیت بین ابو حمزه سومالی کا چنانکہ گنے یراتھونگید امام زین العابدین کتاب من مغمید و دے کتاب کنیا لبن رسالی حقوق زین العابدین امام زین العابدین حقوقی دی کتاب رسالی روایت بکن رابی پان جناب ابو حمزه سومالی این منن دی دعا پو مشہور سون دی مؤمن متدین نامی کا جیسے کہ دعای کمیل امیر المؤمنین کنا جناب کمیل ابن زیاد نخعیز نقل بس و دی نقل بے کنا مؤمن متدین و اہل بیت نگی مریت کنا دی کمیل پو دعای کمیل کا مشہور سون
ودعونا صغلا دعاء أبو حمزة شمالي غنيري إمام زين العابدين في أقبوش بيان بايد بدعاء كنشتيانين ودي دعاء بو جناب أبو حمزة شمالي من تحسكا مشهور شم إن شاء الله يوم ما يتبي جلسانك نانا يرز خداوند متعالي كتوكل بس دعاء أبي حمزة شمالي خد كتك إن شاء الله قراءة بس زمزمة بس ترجمة بايد بكوشش بيت والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.